سلام سلام سلام. من اعتراف میکنم که سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگر از برنامه‌های ضد اخلاق و ضد ارزش موسوم به چند شنبه با سینا از شبکه بیگانه و معلوم الحال ماهواره‌ای MBC ورژیا در خدمت شمام و اعتراف میکنم که طی 39 قسمت گذشته به کمک همکاران فریب خورده خودم و ابی مزدور جدید با سوژه کردن موضوعات مختلف سیاسی و اجتماعی و فرهنگی سعی در سیاه نمایی و زیر سوال بردن دستاوردها و زحمات مسئولین زحمتکش رو داشتیم که اعتراف میکنم از این موضوع بسیار پشیمانم و به همین خاطر این قسمت آخر از این فصل برنامه خواهد بود و من ضمن توبه اعتراف میکنم که حاضرم برای جبران اشتباهاتم به جای نجم‌الدین شریعتی از این پس برنامه به سمت خدا رو اجرا کنم. ماجرای تکراری اعترافگیری از زندانیان، این بار سپیده ایرشنو. اعتراف اجباری، سربازی اجباری، حجاب اجباری. والا به خدا تو شکنجهگاه‌های زیرزمینی ارتش نازی هم اینقدر همه چی اجباری نبوده. من نمیدونم چه برج بلند دموکراسی که حتی زاییدن هم توش اختیاری نی. مذاکره بزرگ بر سر جهان جدیدی که در اون کشوری مانند ایران برج بلند دموکراسی است. البته اینی که شما و دوستات این مدت ساختید رو باید بهش گفت برج کلفت دموکراسی، چون دیگه کم کم دارین طعم شیرین عدالت رو به جای چشوندن شیاف میکنین به مردم. لزوم توجه به ظرفیت عظیم مردم در اجرای امر به معروف و نهی از منکر، این موضوعیه که رئیس جمهور در دیدار اعضای ستاد احیای امر به معروف و نهی از منکر بر اون تاکید کرد. به این میگن یک رئیس جمهور انقلابی به معنی واقعی کلمه. ببینید که هنوز 1 سال نشده چه انقلابی در حرفاش اتفاق افتاده. اصلا درون منقلب شده. قبل انتخابات میگفت گشت ارشاد برای مدیران، الان میگه گشت ارشاد برای کل مردم ایران. الحق و والانصاف که سگ زرد برادر شغال نیست، خیلی بدتر از شغاله. کشوری که واقعا درگیر این ماجرا شده رسما و باز هم حمله سگ‌های ولگرد هست، این بار به یکی از شهروندان دماوند. حالا سگ ولگرد اونقدر هم خطرناک نیست. فوقش یه گاز میگیره مجبور میشی بری درمونگاه یا آمپول هاری بزنی و بانداژ کنی دستو دیگه. الان یه سری انسان‌های ولگرد هستن، اونا خیلی خطرناکترن. اول دستو گاز میگیرن، بعدا میان خودتو میگیرن. در چند روز اخیر 2 زن دیگر را هم برای اعترافگیری جلوی دوربین صدا و سیما نشاندند با چهره‌ای محو شده. یکی از آنها زنی بود که دستش با حمله زن تذکر دهنده در همان اتوبوس آسیب دیده بود. و اما بشنوید از اعترافات خانم بدحجابی که از رسانه‌های بیگانه دستور گرفته بود دست خود را لای دندان خانومی محجبه قرار دهد و جنجال برپا کند که با هوشیاری مسئولان BRT از این هدف ناکام ماند. جایی درست کرده بودن که من ایشونو گاز گرفتم، در صورتی که من حالا چون که داشتن به سمت من حالا مشت میزدن و این درگیری‌ها، من فقط دست ایشونو گرفتم و متاسفانه ناخونم چنگ انداخته بود رو دستشون. آره بابا، اصلا دستشو گرفته به یاد دوران کودکی با هم برن بازی کنن. دستش هم واسه شوخی گاز گرفته که روش با خودکار عدد بکشه شکل ساعت موچی بشه. صحبت‌های علی خان محمدی، سخنگوی ستاد امر به معروف و نهی از منکر. مسئله حجمه به حجاب فقط به شال و روسری ختم نمی شود و حتما به برهنگی و بحث همجنسگرایی کشیده می شود.
یعنی مثلا اگه یه مرد تو قصابی وایساده باشه بعد یه زن بدون روسری بیاد داخل و مرد موهای اون زنه رو ببینه ممکنه تحریک بشه بپره یا از اکبر آقا قصاب ملب بگیره؟ یعنی به قوه تخیل جنسی اینا باید جایزه داد. جایزه حقوق بشر اسلامی فردا اعطا می شود. جایزه حقوق بشر؟ شما به خدا ایرج ملکی بشه مسئول جایزه اسکار خیلی منطقی تره تا شما بخواین جایزه حقوق بشر بدین. جایزه چی هست حالا؟ حتما قرار برنده رو وسط میدون در ملأ عام اعدام کنن. امسال حدود 35 کاندیدا در واقع از حدود 20 کشور رو دریافت کردیم و بررسی کردیم. از اونجایی که این جایزه‌تون هم احتمالاً مثل جایزه جشنواره فیلم فجره، برنده های جایزه حقوق بشرتون هم از همین الان مشخصن. نفر اول و در رأس همه عالی جناب پوتین، نفر دوم مرحوم خلخالی، نفر سوم با اختلاف زیاد از 2 نفر قبلی هیتلر. جایزه حقوق بشر اسلامی جایزه بین المللی هست که در واقع به افرادی اعطا میشه که یا قربانی نقض حقوق بشر هستند و یا کسانی هستند که از قربانیان نقض حقوق بشر دفاع میکنن. خب یعنی کل مردم ایران دیگه. بابا شما حقوق غیر بشر رو رعایت کنین، حقوق بشر پیشکشتون. سگسانان و گربه‌سانان تو مملکت در دست شما در امان نیستن، در معرض انقراض قرار گرفتن. بشر. یکی از اتفاقات واکنش برانگیز هفته کشتار سگ‌های بی‌صاحب در پناهگاه گندک بود. متاسفانه در کشور ما فقط آدم بودن سخت نیست، بلکه سگ بودن هم سخته. که البته موضوع مهمی نیست، بجاش بهشت خرهاست. تلویزیون دست خراست، مدیریت دست خراست، تریبون دست خراست، اقتصادم که اصلا قدیم گفتن مال خراست. عزیزان میدونید چرا هر روز گرونتر میشه؟ چون ثروت تولید شده یه کاسه ماسته. اینو اگه بریزی توی پارچ یا یه تنگ میشه دوغ. اما اگر یه تشت بزرگ آوردی اینو بریزی نمیشه دوغ، یه آب سفیدیه. یه لیوان آبو گرفته دستش میگه این کاسه ماسته. دیگه خودت ببین یارو کجای داستانه. البته درست میگه، رنگ آبش بستگی داره در مورد اقتصاد کجا باشه. اقتصاد ایرانی که هر چقدر هم بزنی نهایتا رنگ آب قهوه‌ای بیشتر نشه. این فکر کنم برای اولین بار در جهانی که یه نفر تونسته علم اقتصاد رو به علم دوغاب پیوند بده. ما یه پارچی داریم به نام دلار، چون پولمون رو با اون میسنجیم دیگه. برای اینکه این دوغ درست بشه اقتصاد ما بچرخه، ماست نمیتونیم استفاده کنیم، باید بشه دوغ. احسن، واقعا چه تشبیه زیبایی. وضعیت اقتصاد ما واقعا عین دوغه. چرا؟ چون جفتشون از عملکرد یه سری گاو به دست اومدن. مملکت باید برداره هرچی فارغ التحصیل دکتراست ببره ببندشون به گاری، بریزشون بیرون. موافقم، خیلی موافقم. به نظر منم باید فارغ التحصیلای دکترا رو ببندیم به گاری، مثل دکتر پرپکان، دکتر محمودی و در رأس همه دکترا خود شما بهترین گزینه هستین جناب دکتر. میخوای اقتصادت حل بشه، هر چی کتاب علم اقتصاد غربی و هر چی فارغ التحصیل علم اقتصاد غربی از این اقتصاد بریز بیرون، مشکل حل میشه. واسه درمان کرونا کتاب پزشکی میسوزونن، واسه حل مشکلات اقتصادی کتاب اقتصاد میریزن دور. با این حساب هیچ بعید نیست واسه مدیریت سیل برن کتاب مکانیک سیالات رو پاره کنن. خب در اینها به حمدالله مدیریت خوبی صورت گرفت با وجود که حجم بارشات بسیار بسیار زیاد بود. الان خوب مدیریت کردین که با یه چوسه بارون فقط خونه ما رو تو انگلیس آب نبرده؟ در شهر یزد که معمولا مثلا 40 لیتر 40 لیتر؟ مگه شیره؟ 40 میلی لیتر اینها در سال بارون دارن. الان نزدیک به 75 این اومده. 75 این؟ اینقدر همه چی رو حواله دادن به این و همه حساب کتاباشون رو با این انجام دادن دیگه، همه چی رو با این میسنجن، حتی میزان بارش که واحدش میلیمتره. سیل و آب گرفتگی که علیرغم تمام خسارات و ویرانی‌ها تبدیل به صحنه‌ای برای نمایش مسئولان شده. شهرداری که با کت و شلوار در میانه گل و لای ظاهراً مشغول مدیریت بحران است. من که شخصا مشکلی ندارم با اصل این قضیه که ایشون و نماینده ها رفتن تو گل.
فقط مشکلم اینه که به نظرم کم رفتن تو گل. یعنی تا زانو کمه، باید تا کل هیکلشون میرفت زیر گل تا همه راحت شد. آخه همه بلند میشن میرن تو این گل که چه کنم؟ نمیدونی؟ الان بهت میگم. بزن بینه. سیر رأی مردمون خودشو تو گل میپلکونن، محض رضای عکاسون خودشو تو گل میپلکونن. ماشاءالله آقا بیا خوش میگذره. برو بعدی. من مطمئن هستم که مثلا آقای رئیسی که این روزها هم این ور اون ور زیاد میره هیچ وقت به سیل فکر نکرده بوده. ای بابا چه انتظاراتی دارین از این بنده خدا؟ شما میتونی خودت زیر آب نفس بکشی؟ نه. چرا؟ چون آب شش نداری. اونم به سیل که هیچی کلا نمیتونه فکر کنه. چرا؟ خب چون ابزارشو نداره. سلام بهشون بکنید. دور بزنید. امام جمعه دست تکون بدید. اگه بشه. به مردم بی احترامی نباید بشه. بی خبرم که اومدن نباید بی احترامی بشه. به مردم همیشه احترام کنید. خوب شد خودی بودن ها. گفتم الان میگه دور بزن بریم اعدامشون کنیم. ولی واقعا این فیلم‌های داخل ماشینی رئیس جمهورمون خیلی باورپذیره. اصلا حس می‌کنی داری توی مستند راز بقا زندگی می‌کنی. اینقدر که احساس خر بودن به آدم دست میده با دیدنش. آره این نکته اتفاق افتاد، اون حضور میدانی مسئولین بود در این سیلی که ما شاهدش بودیم. حضور مسئولین خیلی کمک میکنه. بله واقعا حضورشون خیلی خوب بود و خیلی بیشتر هم میتونست کمک کنه. البته اگر به جای بعد از وقوع سیل هنگام وقوع سیل اونجا حضور پیدا میکردن که جریان آب ببرتشون، اونجوری عالی میشد. رئیس جمهور امروز ضمن بازدید از مناطق سیل زده فیروزکوه از نزدیک در جریان روند کمک رسانی و رسیدگی به آسیب دیدگان قرار گرفت. با توجه به اعتراض اهالی به کمبود امکانات از استاندار تهران خواست کمبودها رو برطرف. دیگه اینم داره کمکاری میکنه جدیداً. بعد علاوه بر استاندار به قطرات آبم دستور میداد که زود تون سریع انقلابی خشک بشن. لعنتی از اون گنجینه دستورهای زرین استفاده کن. خب آقای زرقامی همچنین درباره انتقادها به نحوه نگهداری جام زرین مشکین شهر گفت بعضیا فقط همین یه عکس رو گرفتن، گفتن این کشور چقدر مشکل داره، آثار تاریخی با این ارزش مثلا تو جانونی نمایش داده میشه. حالا باز خدا رو شکر دور جانونی رو با پنبه پر کرده بود. من انتظار داشتم شورتایی که از نماز جمعه می‌خریده رو بذاره کنار جام زرین. البته این سبک نگهداری از آثار باستانی تو جانونی خودش میتونه یه جاذبه توریستی باشه. من مطمئنم خبرش بپیچه مردم از سراسر دنیا میان ایران. البته نه واسه دیدن جانونی، واسه دیدن اون موجوداتی که یه اثر تاریخی چند صد ساله رو گذاشتن تو جانونی. وزیر میراث فرهنگی در حاشیه جلسه هیئت دولت گفت با متخلفان مرمت مسجد امام اصفهان برخورد خواهد شد. حالا خداییش خیلی هم بد نشده. یکم دیگه مرمتش رو ادامه میدادن دیگه کاملا از حالت گنبدی خارج میشد به حالت مثلثی در میومد و میشد به عنوان اولین شعبه اهرام ثلاثه در ایران ثبتش کنیم. به هر حال ما در خیلی چیزا اولین و پیشرو هستیم، مثل حمل و نقل عمومی. شرکت اتوبوسرانی تهران از اجرای طرح اتوبوس ویژه زنان خبر داد. به گفته شرکت اتوبوسرانی تهران 17 دستگاه اتوبوس برای حمل و نقل زنان اختصاص داده شده. به هر حال طبیعیه دیگه وقتی مسئولین عزیز ما همه جای مملکت رو به چشم توالت عمومی نگاه میکنن، باید هم هر جا که میبینن و زنونه مردونش کنن تا جایی که دیگه تپه تفکیک جنسیتی نشده باقی نمونه. من فقط نمیدونم با این همه تفکیک جنسیتی تشویق به ازدواج و جفتگیری واسه چیه؟ ملت بعد خودشون حامله کنن؟ شرکت اتوبوسرانی فرسودگی ناوگان و رفاه حال زنان رو دلیل این تصمیم اعلام کرده. اصلا همه چی واسه رفاه حال زنانه. حتی همین گشت ارشاد خانم‌ها رو توی ظهر تابستون از زیر آفتاب خیابون سوار ون خوب و خنک میکنن، رایگان میبرنشون به مقصد. حالا اینکه مقصد همه یه جاست دیگه مهم نیست، مهم اینه که دغدغه منطقی نداشته باشن. وقتی همه دغدغه ما اینه که خانمامون تو ورزشگاه حضور پیدا کنن، بعد برن اونجا کف و سود بزنن، یه دختر با نشاط داره استفاده میبره، اون آقا ورزش میکنه، از اون طرف هم یکی داره نگاهش میکنه برای اینکه مثلا سازمان‌های بین‌المللی مالو تحریم نکنه. اصلا ما به این نکته توجه نکرده بودیم. خیلی زاویه خوبی رو
واقعا کجای دنیا دغدغه ورزشگاه رفتن و نوازندگی کردن و دوچرخه سواری خانوما رو دارن؟ هیچ. همه چند صد سالی هست که گذشتن از این مسائل. واسه همینم الان دغدغه ما که نباید ورزشگاه رفتن خانوما باشه، دغدغه‌مون باید زایشگاه رفتنشون باشه. بنده خودم مشغولم، اما با اشتغال زنان مخالفت ندارم. اما آیا میتونیم ما فرزندآوری رو از خانوما بگیریم؟ نه. بله، ایشون مخالفتی با اشتغال زنان ندارن، فقط به یه شرط، اونم این که شغلشون جلوگیری از اشتغال بقیه زنان باشه. آقایونی که بیکارند اشتغالم به خانوما بدیم، خب باید برای آقایون یه برنامه‌ریزی بکنیم، یه پارکی جای بادشون بزنن دیگه. اینا بنده خدا دچار ناراحتی روحی روانی میشن. آقا باید چیکار کنه تو اون جامعه؟ یعنی چی حق به نقد اشتغال؟ این حجم حمایت از حقوق آقایون توسط یه زن هیچ دلیلی نمیتونه داشته باشه جز اینکه من فکر کنم این احمد خاتمی خودمونه. ریش و سیبیلش رو زده، چادر سرش کرده، اومده تو برنامه تلویزیونی داره از حقوقشون دفاع میکنه. دزدی گناه، اختلاس گناه، بی‌حجابی هم گناه و اتفاقا بسیاری از این بی‌حجاب‌ها زن و بچه همون دزدا هستن. زن و بچه دزدا و مختلسا بدحجابن؟ من اینطور فکر نمی کنم. در اکثر موارد هرچی فیلم و عکس از زن و بچه های شما و همکاراتون دیدیم همگی پوشش خوبی داشتن، به جز اونایی که بار سفر رو بستن و شدن سفیران گوزای نظام در کانادا و سوئیس و آمریکا و آلمان. 50 تا اگر اشتباه نکنم 50 یا 54 تا فرودگاه داریم در کشور. آلمان 5 تا فرودگاه داره. این مرحله که میگه اگه اشتباه نکنم که میخواد دقیقاً بگه، یعنی اونجا دیگه ریده. حالا آمارش در مورد فرودگاه ها که شروره، ولی در حالت کلی ما خیلی چیزا داریم که آلمان نداره. کپتن شهبازی داریم با سابقه سالها زر زدن که اونا ندارن. ما صدها هزار دستگاه خودروی پراید داریم، آلمان یه دونه هم نداره. ما کلی ون گشت ارشاد داریم، ولی آلمان چی؟ کلی شورت ماماندوز داریم، ولی آلبانیا چی؟ تازه ما یه دونه هالک ایرانی داریم، تو آلمان که هیچ، تو کل دنیا لنگه نداره. غول، هرکول، هالک، سجاد غریبی هر عنوان دهن پرکنی که در این سالها ممکن بوده با خود به یدک کشید. او دیروز بازی با حریف قزاق رو هم باخت. خداییش اسم تو گذاشتی هالک، ما چیزی نگفتیم، ولی هالک ایرانی نه دیگه. با این حجم از گندگوزی و تر زدن ها باید تو اسم تو میذاشی هالک انقلابی. که ما با آقای مکرون رئیس جمهور فرانسه صحبت می‌کردم، گفتم شما بحران ایجاد کردید، از مواضعمون هم عقب نشینی نخواهیم کرد. رئیس جمهور گفت اجازه نخواهیم داد تحریم در مسیر پیشرفت کشور مانع ایجاد کنه. Hey Macron, you want to fight? Let's fight. Face to face. Don't تحریم. وگرنه عین این لهت میکنم. این که سیبه، مگه نگفتم گوجه بگیرین؟ نو تحریم. مجلس انگلیس تلاش میکنه خبرنگار صدا و سیما رو تحریم کنه. البته علی رضوانی و آمنه سادات ذبیح‌پور تنها کسانی نیستن که شامل این برچسب‌ها شدن. اوه یعنی از اینا شریفتر هم هست؟ رو نکردین؟ چرا خانم آمنه سادات ذبیح‌پور رو میخوان تحریم کنن؟ ببین اینجا شخص مطرح نیستش. فردا روزی خبرنگاری به این هیته ورود کنه و گزارش‌های امنیتی بزنه، برچسب بازجو خبرنگار رو خواهد داشت. راست میگه، شخص مطرح نیست. هر بیشرف دیگه ای هم به این وقاحت مردم رو وادار به اعتراف دروغ کنه متاسفانه بهش میگن بازجو خبرنگار، در حالی که حداقل باید بهش بگن مالکش. ولی خب میدونین که ادب بخشی از فرهنگ ماست دیگه. حالا بازجو خبرنگار کم بود، الان آخوند کمدین هم اضافه شده. بابا من با چه زبونی بگم؟ من فقط قیافم مثل معتادایه. فرض میکنیم هواپیما داره از اون طرف میاد، از دور میاد. این از اینا بوده که از ترس سربازی فرار کرده رفته حوزه، گفته اینجا حقوقش هم خوبه، اینجا دیگه کارهای طلبگی رو انجام میدم، در کنارش علاقم هم دنبال میکنم. اینه که مؤمن در بین یک جمعی حاضر بشه و مردم رو، مؤمنین رو بخندونه، اما به شرطی که درش گناهی نباشه. این از پایه های دین ماست.
این کارو که خداییش 40 ساله دارین انجام میدین. تازه پرپکان جان که یه تنه داره جور همه حوزه علمیه رو در این زمینه میکشه. امروز این معضلات فرهنگی که شما دارین میبینید، واقعا ما اگر که در این لباس یا آدمای مذهبی برنامه‌ای بهتر از اون ور آبیان نداشته باشید، بدونید جوون و نوجوان شما میره سراغ اونا. به به دیگه جیمی فلن و جیمی کیمل و بقیه باید کم کم کاسه کوزه میدنایت ها رو جمع کنن که به زودی میدنایت روزه و ملاشو میاد میزن رو دست الن شو. شادی جان دیگه تو این بازار رقابتی فکر کنم ما هم بهتر باشه تو همین فصل کلا برنامه رو جمع کنیم بریم و دیگه هم ادامه ندیم، چون این عزیزان نشون دادن تو خندوندن مردم از هر کمدیانی کمدین ترن. خداحافظ شما، برو. ای بابا باز تو که اینجا نشستی؟ چیکار کنم؟ مگه تو رو نگرفتن؟ برای چی منو بگیرن؟ الان باید تو رو بازداشت کرده باشم، برده باشم. برای چی؟ به خاطر روابطی که با ابی داشتی؟ چه روابط؟ تو خیلی روابط نزدیکی داشتی؟ ابی جان که مهمون برنامه بودن. من که هیچ ما رفتیم سوئد دیدیمشون. من اصلا خودت که مصاحبه کردیم. با کی؟ با ابی جان، با محشید جان. ولی فاصله رو حفظ کردم. من فاصله رو حفظ کرده باشم. فاصله رو حفظ کردی؟ من اصلا رابطه‌ای ندارم. من ابی جان اصلا تو رابطه نداری. ندارم. تو رابطه نداری. کی هی تبریک تولد ایشونو میگه؟ چیزه اون ابی پرپکانه. من تولد برای من فقط یک ابی معنی میده. ابی پرپکان. تولدشون هم مصادف شده با ابی جان. آخه مال ابی پرپکان چون قمریه میچرخه رو تولد تمام خواننده ها و هنرمندا اینا میشینه. حالا میتونه گوگوش باشه، میتونه والا ما یه عکس داریم میگه میچرخه دیگه، قمریه. قمریه فرق میکنه. میخوای ابی انتخاب بکنی، ابی درستی رو انتخاب بکنین که بتونی سالگرد تولدش رو با خیال راحت بگی. ابی پرپکان. من ابی سلسله پرپکانیان. دیگه چی میخوای دیگه؟ من ابی درست انتخاب نه اون ابی مأموره. من همون موقع که از کشور خارج شد فهمیدم که مأموره. از همون موقع تمام مشکلاتی که شما هم بارون فکر میکنی برای چیه؟ ابی. خب میشه قبول نداری؟ نه. قبول ثابت میکنم. بچه‌ها چیز نشونش بدید. چیز میزو چیز میزو جناب شهردار، عجب بارونیه، چیکار کنیم؟ کاری نمیشه کرد دیگه، باید دعا کنیم خودش بند بیاد. این همه دعا کردیم که بیاد، الان دعا کنیم نیاد؟ درگاه الهی رو اسکول کردیم؟ خب زیاد دعا کردید دیگه، افراد در هیچ چیز خوب نیست. حالا مشکلی پیش اومده؟ بله دیگه، مردم به مشکل خوردن، همه جا رو آب برده. خب خود منم برای لمس مشکل مردم الان تا گلو اومدم تو آب. نه قربان، سیل اومده بعضی جاها. چی؟ سیل؟ الان آماده میشم. خب همه آماده ای؟ بله دکتر.
وسایل لازم و ضروری رو برداشتید؟ بله دکتر. مهندس چیزی جا نمونه ها؟ همه چی هست دکتر. دوربین رو عوض میکردید، اینو تو زلزله بردیم خوب عکس نمیگرفت. بفرمایید قربان. این چیه؟ دیوونه ای؟ مگه سالی چند بار توفیق همچین لوکیشنی نصیب آدم میشه؟ بله خدا رو شکر با حضور به موقع ما و تلاش شبانه روزی مسئولین این حادثه هم کنترل شد. قربان نمیاد گلبازی؟ نه دیگه، من خودم پشت همین ساختمون رفتم تا گلو تو گل. پشت ساختمون؟ اونجا که گل نی؟ چرا بابا کلی گل و لای بود، نمیبینی سر تا پام قهوه‌ایه؟ نه قربان اونجا گل نیست، لوله فاضلاب ترکیده. وطنم این شکوه پا بر جا چیز میزا چیز میزا چیز میزا چی شده؟ دارم فکر میکنم چرا این هنرمندای ما بر نمیگردن ایران؟ که کسایی که باشون عکس گرفتن آزاد کنن خودشونو بگیرن. میان مثلا اعلام میکنن ما وبسایت سیخک رو افتتاح کردیم، میتونید برید اونجا سیخ بزنید ببینید که برگردین ما سیختون میزنیم یا نه. همه رو میگیرن. اونایی که تو خود ایران هم برنامه دارن که خود اونا رو هم میگیرن. الان که تو اصلا داری با یکی دیگه از جاسوس‌های این مرزوبون می‌خواید مصاحبه بکنی. نگو از جاسوسمون نگو. جاسوس سریال تهران. از سریال تهران رفته تو از فیلم‌های هالیوودی بالیوودی گرفته الان شده خواننده واسه من. باشم برم. من بدبخت و گول زدن آوردن وسط این همه جاسوس من فلک زده. ارتباطو برقرار کن. الناز جان سلام. الناز جان سلام. به افتخار الناز یه دستم بزن. चेहरा जैसे चांद खिला मुझसे दूर कहीं ना जा काहे शर्माए जाती है मेरा दिल धड़काती चल और भी गानों में होता है वैसे रंग रंग बढ़ता नागिन जैसी कमर हिला الناز جون به به ارتباط برقرار شد. سلام عزیزم چطوری؟ سلام عزیزم، سلام شادی جون، سلام سینا جون. I'm so happy to be back. چقدر خوشحالم. ما هم همینطور. بابا تو الان از وسط فیلم برداری اومدی کلی به ما افتخار دادی. واقعا ممنون ازت. چیکار دارید؟ چه فیلمی الان دارید ضبط میکنین؟ ما الان دارم فیلمبرداری یه آهنگ رو داریم میکنیم. دیروز، امروز، فردا 3 روزه. و الان خیلی لختی پختی بود دیگه. گفتم اینو بپوشم یه ذره خوشگل بیان جلوی کامرا. مگه ما چی کم داریم شما؟ خب باش حالا اشکال نداره. حالا دفعه نه شما خودتون انقدر شیک پوشیدین نشستین اونجا دیگه. قربونه. الناز جون تو چی شد؟ تو قرار بود منو ببری بالیوود منم توی فیلم بذاری بازی کنم وقت رفتی خودت خواننده شدی؟ اصلا درسته؟ آها اتفاقا می‌خواستم بگم کجایی پس؟ چرا نیومدی؟ بعد رسیدی خوانندگی که میخواید هم خوانندت کنم؟ تو هم بازیگر که ما رو نکردی حالا خواننده هم همش وعده همش وعده. نه از خودت بگو. از خودت بگو اصلا چی شد رفتی تو خوانندگی و این آهنگی که اومده بیرون چطور شد که ضبط شد و این پروژه به هر حال به سرانجام رسید؟ تو دوران کرونا که من آلمان بودم خب نه کار بود نه فیلمبرداری هیچی نبود. بعد من خیلی همیشه دوست داشتم رو صدام کار کنم. شروع کردم رو صدام کار کردن و بعد دیگه تو آلمان با چند تا پرودیوسر آهنگ و لیریسیست و اینا دیدمشون و با هم نشستیم و چند تا آهنگ ساختیم و دیگه هم لالالا اینجوری پیش اومد هم 3 تا آهنگی دیگه که الان دارم و حاضره دیگه. این وقت کرونا رو خوب استفاده کردم. خیلی هم خوشحالیم. باریکلا. بگو ببینم حالا این آهنگی که دادی بیرون چیه و میخوایم الان پخشش کنیم. تعریف کن یه ذره معرفیش کن. لالالا اولین آهنگیه که من ضبطش کردم
و انگلیسیه، متاسفانه فارسی نیست. همه میگن چرا فارسی نمیخونی؟ یعنی گیر زدن همه که فارسی میگن آقا ما انگلیسی میخونیم، حالا فعلا چشم فارسی هم میخونیم برشان. بعد دیگه همین دیگه فیلم برداریش تو دبی کردیم. تهیه کنندش هم خودم هستم، کارگردانش هم خودم هستم. بابا دیگه پس همه چی رقاصش هم خودت هستی، تو همه چی دیگه دست داری. آفرین به تو. قول بده دفعه بعد هر تکاهنگی دادی بیرون و یا پروژه های فیلمت اگر به اتمام رسید بیای دوباره برای ما تعریف کنی. این شما و این الناز نوروزی با آهنگ لا لا لا. به افتخارش. Take it with my sleep, babe. Give me insomnia. That's right, you got me knee deep, baby. Let's never stop. So good, might make you my habit. Take it with my sleep, babe. Let you play with my heart. You make a move, I make a move. That's to becoming one. It's what you do. I'm drunk on you. Don't wanna sober up from la la la. دیدی گفتن جاسوسه؟ جاسوسا آره چقدر خوب میرقصن جاسوسا. به خدا جاسوسا اصلا هرچی هنر مال جاسوساست. به خدا. من نمیدونستی؟ ببین من دیگه دیدی که من هنرمون ریختم دیگه، بذار برم مسابقه رو ولی اجرا واقعا کنم. خوب پرکاشن زدی. دمت گرم. اصلا من یعنی توقع نداشتم. من میگفتی دفع و سازای کوبه‌ای میزنی ولی اینقدر فکر نمی‌کردم خوب بکوبی. مسابقه رو برو ببینیم چیکار می‌کنی. دمت گرم. برو. شما. شانس این فصل خیلی خوش اومدیم. امیدوارم که شرکت کننده امروزمون حسابی خوش شانس باشه. دوست عزیز خودتو معرفی کن. سلام. سلام، خوب هستی شادی جون؟ حمید رضا هم از همدان تماس میگیرم. به به، خیلی خوشوقتم حمید رضا. ممنون که شرکت کردی تو برنامه. کیا هستن؟ ممنون، خواهش میکنم. قربون. خانواده کسی دور و برت هست؟ بله همه هستن، مامان، داداش، آبجی همه هستن. خیلی سلام برسون بهشون. مامان بگو حسابی کمکت کنن چون اول ایشون ثبت نام کرده بود، حالا الان خجالتی شده. اسمشون چیه؟ بله دیگه ستاره خانم. خیلی بهشون سلام برسون. حمید رضا جان اگر قربون شما بیشترین مبلغ رو ببری به مامانت هدیه میدی یا چیکار برای خودت خرجش میکنی؟ برای خودشه دیگه، حالا اگر دوست داشت میتونه یه چیزی هم به من بده کمکش کردم. مطمئنم میده، مطمئنم. پسر به این خوبی که به جای مامانش داره شرکت میکنه حتما جایزه خوبی میگیره. خب بگو ببینم فکر میکنی 7 میلیون پشت کدوم از این جعبه‌ها پیمان شده؟ مامانم گفتش 2، منم میگم 2. بله، درود به مامان. ما 2 رو برای ستاره جون و شما باز میکنیم. امیدوارم که بیشترین مبلغ توش باشه. یعنی نگه میداریم، ببخشید باز نمیکنیم. الان 3 تا جعبه باز میکنیم ببینیم که پشت 3 تا جعبه چه مبالغی پنهان شده. پایین ترین مبالغ انتخاب کن. یعنی قشنگ فکر کن، تمرکز کن، انرژی رو بفرست. خب که توش 4 رو باز کنیم. 4 رو باز کنیم برای حمید رضا و ستاره خانوم مادر عزیز ایشون. آفرین. خیلی خوبه. عالی. ببین شانس مامان بودا. خب یکی دیگه. عدد بعدی
6. بله الان ما 6 رو برای شما باز میکنیم ببینیم که 70,000. آفرین خیلی خوششانسی. شنیدم صدای تشویق و جیغ و مامان اینا رو. خب دیگه عدد بعدی 8. عدد 8 رو باز کنیم. 1,000,000 با 1,000,000 رفت. خب خوبه. خب اب نداره. خب حالا دوست داری جعبت رو بفروشی به ما به مبلغ 1,000,000. چقدر؟ 1,200,000 گفتن. اتاق فرمان گفت 1,000,000. نه فعلا بازی کنیم، شانس رو امتحان کنیم، اون موقع شاید قیمتم بره بالاتر. ما مطمئنم میره بالاتر. خب پس 4 تا جعبه دیگه انتخاب کن. اولیش شما خودتون میتونی یه شماره رو انتخاب کنید؟ من یه شماره به نظر من 7. چطوره؟ خب 7 باز کنیم. 7 باز کنیم براش. 3,000,000 هم رفت. دستتون در نکنه. میخوان منو بدنام خب بعدا پس باید یه راهنمایی بیشتری هم بکنیم. باش یه جعبه دیگه تو خودت انتخاب کن. خواهرت بگو یه دونه انتخاب کن. یک. گفتش یک. یک رو باز کنیم به افتخار خواهر حمیدرضا. امیدوارم خوششانس‌تر از من باشه خواهر ایشون. 7 تومن بود. پس خواهرت از من بدشانس‌تر بود. بازم به شانس من. خب 2 تا جعبه دیگه انتخاب کن. خب اینجوری باشه 9 هم باز کنیم. 9 هم باز کنیم لطفاً. 700,000 تا 700,000 تا رفت. یه جعبه دیگه چی مونده؟ 30,000 تومان، 100,000 تومان، 300,000 تومان. خب فکر کنم 5 رو می‌خوایم باز کنیم. 5 رو باز می‌کنیم. 5 رو باز کنیم. 100,000 خب 100 تومان هم موندش بین 2 و 3. 30,000 تومان و 300,000 تومان که توی جعبه‌های 2 و 3 باقی مونده. جعبت 150,000 تومان میفروشی یا میخوای عوض کنی؟ 150 که به نظرم همون 2 بمونه دیگه. حالا 3 رو باز کنید دیگه. خیلی خب 3 رو باز کنیم ببینیم پشت 3 چیه که ببینیم چی برنده شدی حمیدرضا. ولی یه سوال اطلاعات عمومی هم دارم و نگران نباش. 300,000 تومان. اونم خوبه. پس 30,000 تومان برنده خب شدی. اصلا شانس خوبی نداشتیم. بعد خب نه یه سوال ازت میپرسم. ببین چون جلسه آخر یعنی جعبه شانس آخر این فصله، یه سوال خیلی راحت ازت میپرسم و به جای اینکه یه دونه مرحله بالاتر یه مبلغ بالاتر رو بدم بیشتری رو میدم. یعنی 2 تا مبلغ. 700 چقدر بود؟ 3,700 تا. نه یه ذره بیشتری. اذیت نکنین تو رو خدا. 300,000 تا میشه اتاق فرمان. 700,000 تومان. 700 آفرین. سیامکم. خب اینو درست اگه جواب بدی برنده 700,000 تومان میشی. در زمان هخامنشیان پایتخت ایران کدام شهر بود؟ همدان حکمتانه دیگه. بله افتخاره. نمیشه مبلغ جایزه رو بیشتر کنیم. من دیگه داشتم جای مامان شرکت میکردم، الان خیلی عصبانیه که چرا من شرکت کردم. آخه 30,000 تومان بردی، من چقدر ببرم بالاتر؟ معمولا ما فقط یه دونه بالاتر میدیم، یعنی مثلا از 70. خب میخوای یه سوال سخت‌تر بپرسین سوال رو جواب بده. نه دیگه جواب بدید. وقت برنامه تموم شد قربونت برم. الان ببین اصلا سینا داره پرپر میزنه. یه آهنگ ممنون از برنامه. دارن اتاق فرمان میگن 1,000,000. قبوله؟ خیلی ممنون. مرسی. بله افتخار 1,000,000. چونه زد ببین گرفت. خیلی ممنون. یه هدیه هم بهت میدیم بچهای بند به افتخار مامان شما. یک آهنگ بسیار باحال. شما میخونید؟ من هر باره همراهی میکنم. بریم. های ستاره بیا که باز دستشو در نکنه. خیلی هم ممنون. مرسی. بیا که باز بهاره، بیا که این دل ما عاشق و بیقراره، عاشق و بیقراره. تویی فقط نیازش، قصه رمز و رازش، تویی فقط نیازش، قصه رمز و رازش. شده خراب عشقش، بیا بازم بسازه. مرسی سیامک، خیلی ممنون. مرسی از شما که شرکت کردین. نحوه دریافت جایزه رو اتاق فرمان بهت میگم و شما مگه خواستین تو جعبه شانس فصل بعدی شرکت کنین، حتما توی لینکی که من حالا به مرور زمان میذارم شرکت کنین و ثبت نام کنین. خیلی ممنون. در ادامه برنامه هم با ما باشین.
خب شادی خانم. بله آقا سینا. مهمون امشب یکی از همتیمی های منه. همتیمی تو؟ من میدونستی که عضو تیم ملی دوچرخه سواری کلاس 6 پرپکانی بودم. من خیلی الان دیگه واقعا میخوام بدونم که کیه. I'm the Iranian of the group. I'm the Iranian. ماز جبرانی. خواهش میکنم بفرمایید واقعا اجرای فوق‌العاده ای تمنا میکنم خواهش میکنم بفرمایید خواهش میکنم بفرمایید اختیار دارید شما تمنا میکنم بفرمایید شما بفرمایید خواهش میکنم راحت باشید قربون شما برم چای بیارین لطفا چای میارم الان میارم چای نه میارم قهوه بیارین لطفا الان میارم خیلی خوش آمدی مرسی به تو مرسی به شما سلام علیکم علیکم و سلام ببین صدا و سیما نرفتی من تو عمرم هیچ وقت به من 2 تا میکروفون ندادن چطور چرا من واقعا فکر میکنم که این یعنی شو شما خیلی گرفته یعنی واقعا یعنی خاطر 2 تا میکروفون 2 تا میکروفون چه داریم چه بودجه‌ای من چه بودجه منم حاضرم همین طرف اینم 3 تا این اصلا کار میکنه سینا جون این وایرلسه وایرلسه واو این مثل که من وصل به دفتر مدیر شبکه آره من اینو که صحبت می‌کنم میره به شبکه سلام آقا مدیر ما اینجا هستیم با سینا جون و بگو همه چی خوبه همه چی خوبه رو به راهه و مرسی برای 2 تا میکروفون خواهش می‌کنم چه کچلوار خوش رنگی هم پوشیدین کچلوار لطفاً خواهش برنامه بذار باشه چون من این تنها رنگی که ندارم قابل نداره خواهش می‌کنم بکنم چقدر طول دادی بیای تو 3 ماه تو 3 شهر می‌کش چیکار می‌کردی ببین اولا که می‌خواستم بگم هر 2 تاتون ماشاءالله موها رو به راه ماشاءالله مالتون اصلا عوض نمیشه ببین ماز عزیز من خدمتتون نمیدونم خبرها رو خوندی یا نه چی شده حالا تو میتونی راحت راجع به سر من و موهای من نظر بدی ولی من چیزی نمیتونم راجع به چرا چون گفتن به کسی بگید کچل این در واقع میشه گفت تعرض جنسی محسوب میشه خبرها نه اشتباه شنیدی میتونی بگی ولی نمیتونی دست بزنی دست بزنی یه قدغنه ببین آخه راشه بخاطر چقدر اینم صندلیتون میره عقب من اینجا بودم و یهو رفتم فکر کنم اینجا تموم میشه ولی من ولی رفت دوست داری کجا تموم شه خوبه نه راحت There's a lot of anti-immigrant sentiment right now. People need to know that we love America. We come here for a reason, and we contribute to America in many ways, right? Some immigrants actually voted for Trump because they wanted fewer taxes, but they ended up with fewer relatives. And I went down to the protest. Yeah. ببین مردم بذار بهتون بگم حالا که 2 تا میکروفون دارم میرم با کدومتون صحبت کنم تو هر باری که خواستی صحبت آقایون خوش آمدید خوشحالم میبینمتون ماشاءالله چه هنری همه‌شون ماشاءالله ببینم شما تو بلدی سازی چیزی بزنی هیچی من فقط ساز زدن رو دوست دارم دوست داری بلدی من سوت میزنم نه شادی بلده شادی هم پیانو میزنه هم دف میزنه هم سوت باور میکنم دمت گرم بلدی که باور میکنی ببین من هر دفعه که موزیسین رو میبینم به خودم میگم چقدر اصلا بی استعدادم من بی استعداد و اصلا با خودم زندگیم چیکار دارم میکنم واقعا ماشاءالله اینا میگی آهنگ بزن میزنن میدونیش میگم حرفه ای بوده آره
تو الان بگو کچل اینجا پلو شما نگو کچل. نه نگو، این حرف سکسیستی محسوب میشه. داری اصلا مثل که هر جا گفت کچل لطفا بوق بزنید روش. این شو شما مثل که تو بیزنس کلاسه، چون هر دفعه که میخوابی یا میره عقب. بذار بگم ببین کچل بودن خودش بیمود بودن خودش یه پوانایی داره. پواناشو برامون بگو ببینیم چیه. پوانای یک شما رفتی مثلا مهمونی آخر شب، یکی دنبال کلیدش میگرده گم شده، خب تو این سرتو میری به نور میگی خب برو نگاه کن اون ور، این مثل چراغ قوه خب این ور شاید این ور میبینید قشنگ من دارم میبینم. خب این میکاپ آرتیستمون کلی حالا خب فرض کن که تو دندون سازی برقا بره، باز دوباره میگم میتونی با همین مثلا با نور آفتاب میگیری اینجوری میگه بگو دهنتو باز کن، بگو ولی خودت نمیتونی دندون پزشک باشی. نه دیگه بعد دندون پزشک خب آره دیگه یکی دیگه تو به عنوان دستیار دندون پزشک راست میگی. خوب چون ببین سرتو اگر بخوای بکنی تو حلقه یارو دیگه دستت نمیره. اینم راست میگی. برای همین اینا رو در نظر دندون ساز باشی بعد مو داشته باشی. دقیقاً به این نتیجه رسید. ولی کمدین میتونه کمدین حرف زشت باشه. کمدین دیگه ببین من این دماغو اصلا نگاه کن اینجا دارم میگم، این دماغ و این گوشا و این سر اصلا برای کمدی ساخته شده. باور کن ببین این چند یکی دو سال اخیره که کرونا بوده، من اون ماسکر اول اون ماسک آبیه هستن که باور کن من رفتم میدونه خریدم با این کشا گذاشتم اینجا، دماغ گنده این یه جوری اینو پوش میکرد، اینم گوشام اینجوری، یعنی فهمیدم اون روز فهمیدم که من نمیتونستم دکتر بشم. واقعا مثلا ماسک برای من درست نکردن. فکرشو بکن دکترها میرن جراحی میکنن ساعت‌ها میشینن، من رفتم 5 دقیقه رفتم فروشگاه با این چیزا گفتم بیخیال هیچ کس یادی نمیگیره. میدونم میرم رفتم تو ماشینم مثلا خریدم نکردم. حالا من دکتر باشم تو جراحی مثلا وسط جراحی اصلا میگم آقا بیخیال، من یارو میمیره و من گوشام در آینه که خودتو ببینی ممکن اصلا بیخیال شی ول کنی بری. آره الله اکبر، این آسمونشون چرا اینقدر دست انداز داره؟ مامان این حرفا رو نزن. من چی گفتم؟ گفتم الله اکبر الله اکبر بده؟ چی بگم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کم مونده برسیم آمریکا، بعد آمریکایی صحبت کنی، یه چیزی بگی که خوششون بیاد. جیزس کرایست. الله اکبر. میدونستی تروریست بوده؟ یه کتابم نوشته اتفاقا. تو تروریست بودی؟ تو تلویزیون رول تروریست بهم دادن. آره اتفاقا این کتابشو من داشتم. چه باحال. این کتابیه که وقتی تروریست بودن و اول کار تروریستیش بود. مبتدی بوده. آره این راهنمای تروریست شدن رو به من هدیه داد که اگر خواستم در آینده اگر این شو تعطیل شد بتونم همکاری کنم باهاش و اینا که خب آره این مثل برای یاد گرفتن مثلا چی کار باید بکنی، چه لباسایی باید بپوشی، اصلا برای آدم تازه کار، برای تروریست تازه کار. مهمترین چیز برای تروریست بودن به سر وقت باید بیای. اگه دیگه آره ایرونی نمیتونه دیر میان و دیر میان. نه اتفاقا این کتاب جالبه. اولا که خب این نوشته خب اسمش هست I'm not a terrorist but I play one on TV. چون که وقتی تو میری هالیوود تا میفهمن ایرانی هستی میخوان رولای تروریست بهت بدن. واقعا. و اون اوله که من رفته بودم تو هالیوود مثلا هر آدیشن که بهمون میدادن میگفتم مثلا عمامه بوش برو مثلا تروریست. بعد من آقا چه خبره ما بعدم دکتر داریم وکیل. گفتم آخر مثلا دکتر باشم. گفتم خب میتونی دکتر باشی ولی بیا مثلا بیا بیمارستان رو ترور کن. دست فکر نیستم. میخوام گل فروش باشم. بیا گلا رو قلق و غم کن. گلات منفجر میشه. آره گل منفجری. خلاصه جالبه. بعد جالب اینجاست که ببین یه اکسپرشن هست به انگلیسی میگن don't judge a book by its cover. یه شنیدی دیگه don't judge a book. چیزی از روی جلد کتاب از جلد کتاب اول بخون ببین چیه. خب من رو جلد مخصوصا خودم رو گذاشتم با یه عمامه فلسطینی با یه بم کارتونی که بگم مثلا وقتی رفته بودم هالیوود مثل کارتون ما رو اینجوری اذیت میکردن. یه خانم ایرانی برام مسیج داده بود. اصلا کتاب در نیامده بود، عکسش بود. خب اولین پیغام ما ایرانی‌ها عمامه فلسطینی نمی‌پوشیم. گفتم خانم you're judging a book by its cover. همراه ما باشید یه سر بریم به اتاق فهم. چرا آقا کتاب پرت می‌کنید؟ ببخشید. همراه ما باشید در اتاق.
ماز عزیز خوش اومدید. مرسی همچنین. ببین ولی من نفهمیدم چی گفتی این اصطلاحی که ما don't cover چی جاج don't judge a book by its cover. خب یعنی چی تو الان ضرب المثل انقدر یاد می‌گیری؟ اصلا کار این هست تو اینستاگرام مگه تو ضرب المثل‌های فارسی رو یا جملات و کلمات فارسی رو به انگلیسی ترجمه نمی‌کنی؟ اتفاقا اینم هست. من تو اینستاگرام شروع کردم بهش میگم Persian word of the week. خب مثلا یه جمله فارسی یا یه لغت فارسی رو به آمریکایی و انگلیسی زبونا یاد میدم. پس حالا که اینجا که شما تماشاچیاتون ایرانی هستن، من میخوام به شما به تماشاچیا چند تا ضرب المثل انگلیسی بکنیم English word of the week. خب چیزای عادیه، مثلا با چیزای خیلی ساده میشه شروع کرد. مثلا میتونیم بگیم خب وقتی میگی که up میشه بالا، tight میشه تنگ. خب ولی آپتایت نمیشه بالا تنگه. آپتایت دیگه اصلا خیلی جدیه. میبینید مثلا یکی اینجوری نشسته، مثلا باشه موقع مثلا بخندی نمیخنده، میگه چقدر یارو آپتایته. خب این نه درست؟ یوبسه یه خورده. آره. بعد یکی دیگه داریم آپ تایت یعنی بالا تنگ. بالا تنگ یعنی جدیه یا در نظر داشته جدیه. یا مثلا یکی میبینی مثلا میگی what's میشه یعنی what میشه چی، درست؟ what's up. خب دوباره بالا. چی بالاست ولی منظوری نیست مثلا طبقه بالا چه خبره. واتساپ یعنی چطوری. چه خبر خوبه که معنیش این نمیشد که اون بالا چیزی تنگی بالا باشه. اون آپتایت و این واتساپ فرق. یا مثلا میگی get یعنی بگیر، down پایین. نمیگه مثلا برو پایین یه چیزی بگیر. get down یعنی برقص. get down یعنی یه چیزی رو برو پایین بگیر یعنی برقص. پس این همه میگن برو این ور اون ور مثلا. خب اینا همش پیشنهاد رقص بوده. من انقدر برخورد بد داشتم با بچه‌ها. بعد رفتار زشتی کردی تو اون یادته؟ get down یعنی برقص. اینا جو دیگه چی؟ under میشه زیر. under the weather که میشه هوا. خب زیر هوا معنیش نیست مثلا زیر هوا وایسی داره بارون میاد رود. زیر هوا یعنی مثلا حالت خوب نیست، سرما خوردی. under the weather. مثلا اگه نمیخوای بیای کار میگی سینا جون I'm under the weather. من هر روز زنگ میزنم میگم چاییدم، میگه غلط کردی برو سر کار. یه همین به من زنگ میزنه میگه من under the weather، میگم خب بیا بالاش. این از نفهمید بالا بیا uptight. Now it's time to send in the actor playing our sculptor, comedian Mars Jobrani. David met with the real sculptor 3 months ago in Chicago, so let's hope he doesn't realize it's not the same guy. Omri made it out. I wanted him. Hey, David. How are you? Good to see you. Have a chance to say a few words. Hey, how are you? Good to see you again. All right. Has he bought it? He's bought it, hasn't he? As you all know, I've done some sculptures of some of the most amazing athletes, you know. But no one has been to me as iconic as David Beckham, really. Thank you. Yeah. So without further ado, okay, David Beckham, we want you to meet David Beckham. تور و برنامه‌ها چه جوریه؟ کارا چه جوریه؟ تور والا من خیلی هیجان زده هستم که دارم تور. اولا که آمریکا تور داشتیم، کانادا تور داشتیم، دارم میام اروپا. از سپتامبر 10 تو لندن شروع میشه برنامه. دعوتیم؟ معلومه دعوتین، قربت برم. 2 تا میکروفون هم بهت میدم. دمت گرم. چون من همیشه می‌خواستم برم استندآپ کمدی با 2 تا میکروفون ببینم. خیلی جالب میشه. من شو من هستم رو صحنه، به شما 2 تا هم میکروفون میدم تو تماشاچی‌ها. اگه حالش رو داشتین وسط شو یه چیزی یکی 2 تا چیزم بندازین. آپتایت بازی در بیاره. آپتایت بازی در بیاره. 10 لندن. بعد ببین ما وقتی میریم اروپا، چون من الی زندگی می‌کنم دیگه، بعد وقتی میریم اروپا مثلا تو 2 هفته 12 13 جا بعد فقط بچرخیم. یعنی من اصلا گیج میشم. لندن هست، پاریس هست، آلمان میریم، سوئد میریم، اسلو، آمستردام، بلژیم. بعضی وقتا باور کن چون که من چند بار این برنامه رو اجرا کردم، ولی این دفعه گفتم سپتامبر. بعضی وقتا شده مثلا من توی نروژ باشم،
برم رو صحنه، آخر شو دارم به خودم دارم آخه نروژی سوئدی هم شکلن یه خورده نگاه میکنم اصلا یادم رفته خداحافظی کنم ولی میخوام بگم استاکهلم یا بگم آزلو نمیدونم آخر میگم دمتون گرم خوش گذشت مردمان این کشور با حالتون. تو به عنوان یکی از استندآپ کمدین های مؤدب شناخته میشی، یعنی در مقایسه با بقیه به نسبت بقیه تو از همه مؤدب‌تری. چرا؟ والا نمیدونم. پدر مادر خوب تربیتت کردن اینو بگی اینقدر ما رو کتک زدن. نه دیگه ببین اتفاقا جالب این حرفو میزنی شما چون که من ببین یه دونه از چیزایی که من از خوب ما ایرانی‌ها مام باباها میگن که مثلا حرف بد نزن آبرومون میره. من این اصلا مونده بود تو مغزم که مثلا حرف بد نزن. بعد تو کلابای الی که شروع کردم خب کمدینای آمریکایی میان فوش میدن هر چی دلشون میخواد میگن. منم اولا کمتر حرفای بد میزدم. بعد یکی دو بار شروع کردم چند تا حرفای بد بزنم بعد یه احساس آزادی داد بهت. مثلا میگفتی واه میتونم این حرفا بزنم. بعد یه شب یه دونه از دوستای ایرونیم مامانو دوستش فرستاده بود. باور کن اینا اومده بودن اونجا بعد من اصلا یادم رفته بود یه وسطش رو یه فوش دادم باور کن تا فوش از دهن اومد بیرون یهو نه قیافه اونا رو نه خودم یهو صدای مادر و پدرم که آبروی ما رو نبر. وسط شو تماشاچی همه آمریکایی فقط دو سه تا ایرانی اونجا نشسته بودن وسط شو من همه شو واسطوندم گفتم ببخشید خانم آقایون بعد با اینا یه صحبتی بکنم بعد به مامانم گفتم ببخشید واقعا عذر میخوام نمیخواستم فوش بدم اینجوری شد. یعنی احساس کردم که باز 5 ساله بودم دوباره. یعنی اینجوری انقدر گذاشتن تو مغزمون که آدم برمیگرده. آره عین منم اصلا با فوش و راحت حرف زدن و اینا مشکل دارم یه حرفم نمیتونم بزنم. همه رو میریزه تو خودم. همه رو میریزم تو خودم خودخوری. برای همین همه سر و کله و پشتم پر جوشه از خودخوری تو خود ریختن. حالا شما خودخوری نکن زیاد. الان ما می‌خوایم رقص شما رو ما می‌خوایم به چالش بکشیم. نه بابا این خیلی کارش درسته. من میدونم. ببین من بهتون بگم باور کنین من امسال 50 ساله شدم. خب مبارک باشه. مرسی خواهش میکنم. عوض نشدی حداقل از عکس روی جلد کتابت که وقتی آدم کچله اصلا نمیفهمی داری. ببین ماشاءالله به نظر من فقط سیبیلت هم رنگش عوض نشده. هیچی عوض نشده. همین تروریستی هستی که بودی. بزن به تخت. بزن. همیشه تروریست بمونی. شادی جون یه چیزی میخوام یه چیزی بگم. من الان گفتم من 50 سالم هست. شما گفتید مبارک باشه. شما جواب صحیح شما دادی که گفتی اصلا عوض نشدی. ببین وقتی دوستان عزیز یکی میگه 50 ساله شدم بعد بگی نه غیر ممکنه تو 49 تاپ ترین 49 با 49 راضی یعنی مثلا 45 و 6 و اینا. بریم من تکلیف خودم رو با ماز روشن بکنم در یک رقابت تنگاتنگ و آپ تایت. یک گت داونی بهت نشون بدم. موچ بندازیم. نه گت داون آقا الان بهت یاد داد گت داون باشین برقصیم. مسابقه رقص داریم. من همون گت داون اصلی رو انجام میدم میرم اون زیر یه چیزی رو میارم. تو که رقصت منحصر به فرده اصلا هیچ کس هم بلد نیست به پای تو نمیرسیم عزیز دلم ببین چجوری خرم کنه. نه گت داون آقا سیامک و بچهای بند خب اینا آدمای قابل اطمینانی. چقدر پول دادی بهشون؟ جان پول دادی بهشون؟ میگه قابل اطمینانه؟ به جز حقوقشون؟ آره یه چیزی باشه تو جیب. حقوق هم میده بهشون؟ نه دیگه برای اینکه بخندن. خب بریم. خب حالا چی شد؟ آها چشمام رو هم میذارم تو رو به یادم میارم دوباره دست کن میدن تو رو به هم نشون میدن کم میارم آخه تو رو به یادم میارم دنیا دیگه مثل تو نداره نمیتونه بیاره دلا همه بیقراره عشقم اما عشقی که واسه تو بیقراره هیچکی مثل تو نمیتونه قلبمو بخونه بگو کدوم خیال
برنده شدم مثلا لازم نیست. حرف نزنید من برنده شدم. بگو ببینم. نه تو مگه رسیدی مسابقه شرکت می‌کردی؟ دکتر کسی نیست داور بودی؟ نه خیر ایشون داورن. من مسابقه شرکت کردم. تو مسابقه و من می‌دونستم بهتر می‌رقصید. آب خوردنی؟ آب ماب نداریم. آب نداریم بدون خسته شده. این ماراتون تشنگی. بذار استرچ کنیم یه نرمش واسه نرمش. رای بگیرید. شادی دست بالا. شادی دست بالا. خودم دستم بالا. 3 نفر. خب با خودش 4 نفر. چرا که باز هیچکی. عجب آدمای کسی یه ببین عزیزم بچه‌ها پولو می‌ریزم به حسابتون بچه‌ها تو حسابه امشب تو حسابه دمت گرم آقا دمت گرم خوشحالم که دیدمت عزیز دلم ببینم این میکروفونا رو میتونم نگه دارم اینا مال تو دیگه ببر با خودت خونه ولی صداشو باز بذار ببینیم چی میگی خونه من شرمنده پوی سر حرف نزنیم افتضاح این من قرار بود تو ببری از من چقدر پول داده گفتم یه چیزی بده بعضا میخوام برنامه تمام کنم برای از اول گفتم شیرینی بچه‌ها فراموش نشه همراه ما باشید هوا چقدر گرمه شب پرستاره‌ای بود. شب پرستاره‌ایه. قسمت آخر رو خیلی آره دیگه باید بتره کنیم. قسمت آخر نمیشه. قسمت آخر البته این فصله چون 4 هفته 5 هفته دیگه دوباره برمیگردیم. یادشون بمونه که برگرد دلشون تنگ بشه. آخه دارید میکشی خودمونو. نمیرسیم به فصل بعد. نه چیز الان که بعد الانم که بعد بلند شم اسباب کشی کنم و میز بردارم و صندلی بردارم و مبل بردارم که اشکال نداره کمک اروین عزیز قراره بیاد اینجا همینجا برای ما دشت رو اجرا کنه. دمش گرم. همراه ما باشید. خود سر میز بگیرید. قصه ای که میخوام بگم از یه دشت معمولی درختایی که یه روزی زردن و یه روز میشن سبز تو چمناش یه روز گلای تازن و یه روز پر از خار و یه روز پر از علفهای بلند و تیز و عرض است آسمونش یه روز میباره چاله ها پر از آب و رودخونه ها جاری میشن پرنده ها آواز میخونن اما یه روزی شاید آفتاب بیاد با گرماش درخت‌ها رو خوش کنه پرنده ها اینم میدونن یه دشتی که آرزوهات سبز میشن زرد میشن باید بدونی که غم و شادیات همیشگی نیست از خاطرات برام بگو نگو همیشه خوش بودی نگو همیشه غم بوده حرف ناحق شنفتنی نیست تو یه دشتی که آرزوهات سبز میشن زرد میشن قصه ما پر از اتفاق هاست که از اونا چیزی نمیدونه وقتی سبز شاده وقتی زرد غمگین دشت می جنگه غمگین نمیمونه غمگین نمیمونه دشتی که آرزوهات سبز میشن زرد میشن باید بدونی که غم و شادیات همیشگی نیست از
از خاطرات برام بگو، نگو همیشه خوش بودی، نگو همیشه غم بوده، حرف ناحق شنفتنی نیست. تو یه دشتی که آرزوات سبز میشن، زرد میشن، تو یه دشتی که آرزوات سبز میشن، زرد میشن، تو یه دشتی که آرزوات سبز میشن. قصه ای که میخوام بگم از یه دشت معمولیه، درختایی که یه روزی زردن و یه روز میشن سبز. دمشون گرم. عجب اجرایی داشتن. چی شد؟ اینجا رو سوراخ کردن با این چلوه. ای بابا من میگم نداره 4-5 هفته تعطیلی الان درستش میکنن. اروین بیا اینو خودت درست کن دیگه. چرا این بابا خسته ولش کن، رفته یه آبی بخور بکن بابا، بگو برنامه رو خدافظی کنیم بریم. 4-5 هفته ما هم خسته ایم به خدا. ای بابا. خب دوستان برنامه امشب هم به پایان رسید. آخرین قسمت این فصل بود. 4-5 هفته دیگه برمیگردیم و دیگه اگر میخواین خیالتون راحت باشه که ما برمیگردیم. این کانال یوتیوب منو میتونید دنبال کنید. هر روز من اونجا هر خبری بشه اونجا میذارم. پشت صحنه، جلوی صحنه، وسط صحنه، لب صحنه، کنار صحنه، پر صحنه است. هر صحنه‌ای بخواین اون توه. آها خب بس چقدر طولانی میگی تو صفحه خودتون؟ صفحه من چی؟ مال شادی که اصلا هیچی. برین خیلی بهتر از مال من. آره. برنامه رو اگر میخواین به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرژیا در خدمت شماست. پیج شادی خسته شده. ببینید اصلا دهن نمیچرخه. نظر بدید راجع به آره دیگه بابا دیگه این فصل قبلی رو بیاین نظر بدین راجع بهش دیگه، زیر پیج شادی جان و پیج بنده در رابطه با فصل گذشته دیگه. هرچی بهتر نظر بدیم ما زودتر برمیگردیم. بله. اینجوریه. قربون همگی. شب بخیر.